اما در موضوعی که ما سوال جواب داشتیم از این ماه مبارک رمضان، ما قرار گرفتیم در بیان اهل اعذار، اهل عذر. پس کیها عذر دارن در این مورد صحبت می رود. پس مقصد از اهل عذر کیها هستند؟ انسان هایی که عذر دارن آنها کیها هستند؟ انسان های عذر دارن آنها کسانی هستند که برای ترک روزه عذری شرعی دارند. اهل عذر بر آن کسانی گفته می شود که برای ترک روزه، برای نگرفتن روزه، برای افطار کردن عذرهای دارند، عذرهای شرعی دارند. انا همین کسانی که اهل عذر هستند و روزه خوری برای آنها جایز و روا است، افطار کردن دو قسم است، چی عذرهای موقتی داشته باشند، چی عذرهای دائمی داشته باشند. بارک الله فیکم. این نقطه باید اهمیت داشته شود، چون نقطه مهم است. پس عذرهایی که اجازه دهنده افطار کنی رو داده می شود، یا که عذرهایی که اجازه دهنده افطار کدام هایند. عذرهایی که برای انسان اجازه است که افطار نماید. اولا بیماری، اگر انسان بیمار شد برای وی اجازه افطار را روا می‌بینند. دوم سفر، اگر انسان در سفر بود برایش اجازه افطار کردن هست. سوم زن حامله داره که از جهت خودش، نفس خودش یا از جنینش میترسد، برایش در این حالت روزه را خوردن، افطار کردن جایز است، به شرط گفتیم چیز از جهت خود یا که جنینش، همون فرزندش میترسد، خوف و ترس دارد. اما اگر توان روزه را دارد و خوف و ترس ندارد پس باید روزه بدارد. همچنین زن شیرده که میترسد که اگر روزه بدارد به طفلش ضرر میرسد، طفلش به طعام ماند و با طفلش ضرر میرسد، بر این حالت برای زنم اجازه است که روزه‌اش را بخورد. و همچنین برای کسی که برای نجات دیگران از هلاکت مثل غرق شده یا و غیر از این چیزها، در این حالت‌ها برای انسان هم جایز میگردد که روزه را بخورد، چون انسان با افطار نیاز دارد تا اینکه تقویت بگیرد و کسانی که در این حالت قرار آنها را نجات بخشد. پس عذرهایی که اجازت است که برای انسان افطار نماید، بیمار بوده است، در سفر، زن حامله، زن شیرده و همچنین برای کسانی که مردم را از هلاکت نجات می‌بخشند. و در درس گذشته گفته بودیم که در سال جواب گذشته که همچنین آتش فشانان اگر برای این نیاز در ابتدا که نمیخورند، ولی که اگر که حالت فراهم شده و توان آن را نداشتند برایشان عذر پیدا شد، پس برایشان جایز است. پس اولا پیرانسالان. مقصد از پیرانسالان کیست؟ پیرانسال بر کسی گفته میشه که سینش بالا رفته است، سین سالش بالا شده است، بر اینها پیرانسال میگویند، چون سین سالشان دراز شده است، موی سفید یا که کمپیر میگویند در خمان، و توان روزه گرفتن رو ندارن و هنگام روزه بدارن بر خود مشقت رو میبینن و ضررها رو میبینن. برای اینها نیم روزه خوردن جایز است، ولیکن در عوض آن روزهایی که روزه میخورن یک مسکین را طعام میدهند. و در قول الله سبحانه و تعالی که وعلى الذين يطيقونه فدیه طعام مسکین، بر کسانی که طاقتش را دارن فدیه طعام یک مسکین طعام بدهند، همین بر پیرانسالان متعلق دارد. بله، از ابن عباس در تفسیر این قول الله سبحانه و تعالی بر کسانی که طاقت روزه گرفتن ندارند فدیه بدهند گفتند که این آیات مخصوص بر چیز نشده است و گفتن که آن در بیان یا که درباره مرد خیلی پیر یا که زن پیر که روزه گرفتن نمیتوانند نازل شده است که بجای آن هر روزه که میخورن یک مسکین را طعام میدهند. این روایت را بخاری روایت کرده است. پس اگر سبب اجازه افطار واقعا اگر وجود داشته باشد و کسی افطار کرد خورد، بعد از افطار همون عذری که داشت همون عذرش برداشته شد، آیا تا آخری روز دیگر روزه بدارد یا که دیگر که خورد دیگر دوامش رو بخورد؟ جواب این مسئله، اگر کسی برای نجات دادن انسان از هلاکت افطار کرده باشد، حتی بعد از نجات دادن هم میتواند همون روزه را افطارش را ادامه بدهد، چون این بنده به سبب شرعی افطار کرد، با سبب شرعی که شریعت آن را اجازه داده بود، با این سبب شرعی افطار کرد، دیگر برای وی باقی مانده روز را روزه گرفتن لازم نیست، بلکه خورد قضای آن را بعد رمضان روزه می‌دارد. سپس بیمار، قسم‌های ناتوانی‌های بیماری نسبت به روزه کدام هایند؟ اولا ناتوانی‌های دائمی، کسانی که دائما ناتوان هستند، کسانی که دائما بیمار هستند، مثل بیماری که شفای امید ندارد و دیگر شفای یابنده نیست. این شخصی که بیماریش دائمی است، به جای هر روزی که خورده است یک مسکین را طعام می‌دهد و شماره آن روزهایی که خورده بود آنها را حساب کرده یک مسکین را طعام می‌دهد. این نسبت به بیماری‌های دائمی.
اما قسمت دوم بیماری‌های موقتی هست، بیماری‌های گذرنده. یکی بیمار شد یکی شفا می‌یابد با توان روزه گرفتن دارد، مثل بیماری عادی که موقتی که انسان در رمضان بیمار می‌شود. اگر بیمار شد وای افطار می‌کند اما برای این مسکین، برای این بیماری موقتی و مثل بیماری دائمی به جای خوردنش یک مسکین را طعام نمی‌دهد، بلکه آن روزه‌های قضایی که داشت آن قضایی‌ها را قضا می‌دارد. فرق بین بیماری دائمی و بیماری موقتی: دائمی مسکین را طعام می‌دهد خلاص، اما بیماری موقتی بلکه مسکین طعام نه بلکه روزه می‌دارد بعد رمضان. چون الله می‌فرماید که هر کس اگر از شما بیمار شد، در قول الله سبحانه و تعالی فمن كان منكم مريضا او على سفر فعده من ايام الاخر، کسی از شما بیمار باشد یا که در سفر باشد پس روزهای دیگری از رمضان روزه بدارد در سوره بقره. پس آیا این بیماری دائمی اگر جوان باشد، یک جوان پسر جوان دختر بیماری شد، بیماریش دائمی است، حکم این هم مثل حکم پیرانسالان حساب می شود یا اینکه نه؟ بله، حکمش مثل حکم پیرانسالان حساب می شود. یک کسی که جوان است بیمار است، الله جوانان را شفا بدهد، قلبشون را شفا بدهد، اولا روحشون را به سوی حق راهنمایی نماید. بله، پس جوان ها اگر بیماری دائمی داشته باشد حکم همون حکم بیماری های پیرانسالی را هم میگیرد، یعنی که برایش بر عوض هر یک روزی که طعام خورده بود مسکین را فدیه میدهد در آیت طعامی که حاضر بیان کردیم. پس کدام بیماری های موقتی باعث اجازت افطار کردن را میدهد؟ آن بیماری هایی که روزه گرفتن را بر روزه‌دار دشوار می‌گرداند یا که ممکن است که بعداً باعث شدت و افزودن بیماری او بگردد. مثلا یک انسان بیماری موقتی است، اگر روزه بدارد همین روزه گرفتنش برایش دشوار می‌گردد و همچنین ممکن است که بر سبب زیاد و شدت گرفتن بیماریش و افزودن شدن آن بگردد، پس روزه‌اش را خوردن برایش جایز می‌گردد. اجازه خوردن روزه را در این هنگام دارد. پس سوال نوبتی: آیا در مسئله ترک روزه، نگرفتن روزه، ما میتوانیم از طبیب با گفته طبیب عمل بنماییم؟ یک طبیب برای تو تشخیص خود گفت که تو باید روزه تو بخوری، روزه باید نگیری. نه باز از اینکه جوان هستی پیر هستی، آیا تشخیص آن رو گرفتن عمل کردن با آن جایز است یا نه؟ بله جایز میگردد. تشخیص طبیب رو گرفتن با تشخیص طبیب روزه رو خوردن جایز میگردد اگر طبیب دیندار باشد، طبیب عادل باشد. پس در این هنگام با گفته اون انسان چیکار می‌نماید؟ تکیه میکند، چون در مسائل طبی از اهل فنش پرسیده میشود. بارک الله فیکم. پس حکم کسی که گفته طبیب رو ترک کرد، حکم کسی که گفته طبیب رو ترک کرد و روزه گرفت و ضرر دید، این هنگام حکمش چی است؟ حکمش این است که این رفتاری که کرد که طبیب و سخن طبیب رو مخالفتی کرد، روزه داشت و با خود ضرر و زیان را قرار داد، این رفتارش رفتار نادرست و نامناسب است. چون الله سبحانه و تعالی برای ما بندگانش آسانی میخواهد. الله سبحانه و تعالی برای ما بندگانش آسانی میخواهد. یرید الله بكم اليسر، الله برای ما آسانی میخواهد، و لا یرید بكم العسر، الله برای شما مشکلی سختی ها را نمیخواهد. پس برای ما واجب است که از این رخصت شرعی استفاده بریم برای نگاهداری سلامتی که با تشخیص درست به طبیب شده روزه رو ترک نماییم تا این سبب روزه‌داری ما سبب هلاکت ما یا سبب شدت گرفتن بیماری ما نگردد. سوال نوبتی: زنی سال خورده یا که مرد سال خورده، زنی سال خورده روزه میگیرد در حالی که آن روزه‌ای که می‌دارد بر سلامتیش ضرر میرساند، پس حکم کار او چیست؟ حکم روزه داشتن او چیست؟ پس زن سال خورده، مرد سال خورده که روزه می‌دارد و روزه برایش اگر ضرر برساند، برایش روزه گرفتن جایز نمی‌گردد اگر بر سلامتیش ضرر نماید. چون الله سبحانه و تعالی می‌فرماید شما با دستان خود را به سوی هلاکت نرسانید. و قول الله سبحانه و تعالی ولا تقتلوا انفسکم ان الله کان بكم رحیما، و نفس‌های خود را نکشید. و درست که الله سبحانه و تعالی برای شما رحیم است، مهربان است. پس او بنده وظیفه دار است که بجای هر یک روز مسکین را طعام بدهد. اما اگر بیماری شفا یابنده باشد یا که توان آن را سپس پیدا نماید، پس روزه می‌دارد. اما مسئله پیرانسال و زن پیرانسال، مرد پیرانسال، گفتیم و یک مسکین را طعام می‌دهد، اثرش ساقط می‌گردد. اما مسئله دیگه، طبیب به سوی بیمار میگوید که تو باید، گفته است که تو باید از افطار کردن دوری بجویی. و طبیب به سوی بیمار مثلا میگوید که تو هنگام افطار کردن، افطار میدونی نه؟ بگاهی خوردن، انمی هنگام افطار کردن انا همون داروهایی که داری باید داروها را استفاده بری، بخوری. یکم بیماری داشته باشد مثلا باید همونها را بخورد. مثلا طبیب برای انسان تشخیص می‌نماید در یک روز باید 3 بار باید تو دارو بخوری. و ماه رمضان آمد، در ماه رمضان اشکال نداره که تو یک روز وای رو عبادی وای رو با تاخیر اندازی، با بگاه بگذاری، مثلا بگاه بعد افطار، اگر پیش از افطار باشه پیش از افطار بخوری، بعد افطار باشه بعد افطار بخوری، سپس نصف شب، سپس با پیش از سحر خوری. در شب اینو تقسیم نمایی و این داروها را هم تناول نمایی. اما این سبب نمی‌کنه که تو در روز بخوری و ترک روزه‌داری نمایی، مگر اینکه با عذرهایی که درباره ذکر نمودیم. چون گفتیم که اگر طبیب به ترک روزه امر کرده باشد، باید گفته او را
که بر ما ضرر میرساند گفته او را ما باید اجرا نماییم، چون سخن اهل طب طبیبان در این مسئله اعتبار داده می شود. آنها با کار خود داناتر هستند، عالمتر هستند و آنها حالت بیمار را تشخیص کرده بهتر میفهمند. پس شرعاً برای انسان که اگر طبیب مراجعت کرد که طبیب اگر برای وی اجازه افطار کردن داد، پس برای جایز میگردد، نه در عوض وی باید قضا بدارد. اگر شخصی بیمار چند روزی از رمضان را دریابد، یک شخصی بیمار یک چند روزی از رمضان را دریافت و سپس وفات کرد، از دنیا در ماه رمضان گذشت، آیا بر او فدیه که کفاره لازم است یا که از او ساقط می شود؟ هر کسی که رمضان اگر دریافته باشد، هر کسی که رمضان دریافت در حالی که بیمار بود، اگر بیماری بود که این بیماری شفایابنده نبود، بر خانواده او لازم میگردد که در عوض آن روزهایی که خورده بود آن روزها را بر یک مسکین طعام بدهم، یک مسکین را طعام بدهم. اما بیماری که شفایابنده بود و در ماه رمضان نتوانست روزه بگیرد و وفات کرد، در عوضش آن روزها را چکار می‌نمایند؟ روزه می‌دارند. و اگر بیمار در میان روز رمضان شفا بیابد، شخص بیمار بود، روزه‌اش را خورده بود، نه که در میان روز شفا یافت، آیا تا آخر روز امساک خودش را از خوردن باز می‌دارد یا که نه برای لازم نیست، چون برای همان روزی که بیمار بود برایش افطار اجازه داده شدگی بود و افطار کرده بود، پس میتواند آن روز را سپس بعد رمضان قضا بدارد، برایش دیگر این رخصت است. اما شخص بیمار از بیماری شفا نیابنده، از ناامیدی، از بیماری هایی که ناامیدی شده است، از آن اگر شفا یافت و الکی وای بیمار که از این بیماری که دیگر امیدی شفا یافتن نداشت شفا یافت و فدیه دادگی بود، آیا برای وای بعد این شفا یافتنش آیا قضای واجب است؟ قضا برای دیگر لازم نیست، چون الکی آنچه که برای وی در همان زمانش برایش لازم بود که فدیه دادن، فدیه را داده بود، برایش دیگر لازم نیست، زیرا در همان لحظه در همان مکان برای وی انام فدیه لازم بود، انام فدیه را حقش را ادا کرد، آن حقی که بر ذمه‌اش بود آن را ادا کرد. پس طرزی طعام دادن، طرزی فدیه دادن برای کسی که عموماً برای روزه جایز نبود چگونه است؟ کسی که بیماری دائمی داشت یا که پیرانسال گفتیم فدیه میدهد، طعام میدهد، پس این طرز طعام دهی چگونه باشد؟ برای هر یک روز نیم سا از غله برآورده میدهد، یکی از آن خوراک روزانه‌ای که میخورد، از همون خوراک روزانه‌اش چی طعام را پخته آماده کرده بدهد، چی مثلا برنج، مثلا یک مقدار از برنج گرفته میدهد، موافق آن حال و عادتی که در آن قوم ملتی که زندگی می‌نماید. در هر قوم ملت هر گونه است و چی داده میشد، مثلا شاید یه جا برنج باشد، یه جا مثلا یک چیز دیگری باشد. حالت اول یا که همون را همون گونه میدهد یا اینکه طعام را پخته آماده کرده میدهد. پس اگر تمام روز رو، اگر که تمام ماه رو اگر روزه خورده بود با سبب آن بیماری دائمیش، مسکین را طعام میدهد گفتیم، پس ماه 29 باشد و برای 29 نفر طعام آماده کرده یا که صدقه میدهد یا که فراد جیغ میزند در خانه‌اش آماده میخورند، هر راهی که برایش آسان‌تر باشد، یعنی که با شماره آن روزهایی که افطار کرده است آن شماره رو حساب کرده طعام میدهد یا که برای آنها را دعوت میکند آنها را. همچنین این روایت از انس بن مالک رضی الله عنه هنگامی که پیران سال شدند دیگر توانایی روزه گرفتن نداشتند، پس این روایت دیگه است که دعوت میکرد، مردم را طعام میداد. پس سوال میشد که آیا ممکن است که یک مسکین را برای تمام روزهای ماه یک باره بدهی؟ مثلا امین شخصی که بیمار است یا که پیرانسال است باید در برابر هر روزی که خورده بود یک مسکین طعام بدهد، آیا همه رو جمع کرده یک نفر رو بدهی؟ آیا این جایز است؟ نه، این جایز نیست. جایز است که تنها یک نفر رو این مقدار طعام رو بدهد. اما اگر که هر روز باشد یک جا هر روز یک کس یک مسکین رو هر روز بدهد، اگر اشکال ندارد. اگر همه این رو یک جا جمع کرده یک نفر رو بدهد، در اینجا جایز نمیگردد. سوال نوبتی میشد که آیا حکمی دادن فدیه، همین کفاره برای طعام دادن در این رمضان که خوردی، برای کمبغلان غیر مسلمان جایز است؟ گفتن کمبغل باشه، مسکین باشد، آیا برای غیر مسلمان کمبغل مسکین برای آنم اگر بدهی این فدیه رو برات جایز میگردد؟ اگر مسلمانان نیازمند باشند بر آنها اول داده میشود، مسلمانان نیازمند بر آنها داده میشود، یا که در هر سرزمینی که مسلمان قرار دارد بر آنها داده میشود. آن کسانی که اهلش بر طعام نیاز دارد بر آنها داده میشود، حتی بر روانه کردن به آنها. این اساس است بر مسلمان ها. اگر در دیاری خود نیافتی، در دیارهای نزدیکی خودت از مسلمانان بر آنها میتوانی که بدهی، خصوصا اهل فلسطین که امروز به نهایت نیازمند هستند، بر آنها بفرستی. اهل غزه، الله این مشکل را از حال آنها، از بالای آنها برطرف نماید. اما سوال نوبتی، حکم پیشک دادن فدیه از اول ماه چی است؟ و انسان اصلا بیماری است، بیماریش دائمی است، همه آنها رو یک جا جمع کرده پیشکی بدهی، آیا این جایز است؟ نه، این جایز و لازم نیست. در آخر رمضان دادن این جایز است، نه که در اول این رو جمع کردن دادن این جایز نیست. و که یا که هر روز میدهی یا که هر 10 روز جمع کردن میدهی، چون برات مناسب است مثلا، یا که در آخر ماه همش رو جمع کردن میدهی. و همچنین گفتیم انس رو گفتیم که در پیرانسالش این کارا میکرد و همچنین انس در آخر ماه جمع کرده آنها را بر مسکین‌ها
فدیه خود را میداد. سوال نوبتی، آیا با تأخیر انداختن ادای فدیه جایز است؟ مثلا ماه رمضان تمام شد، تو تا حال فدیه خود ندادی، بعد رمضان یعنی یک ماه دو ماه گذشت، اگر این طور میگوییم بله، چی در رمضان باشد چی بعد رمضان باشد، ادا کردن آن بر سر تو واجب است و باید تو از سرت آن را ساقط نمایی، چی بر وقت باشد چی دیر باشد. امیدوار هستم که این مسائل برایتان روشن شده باشد.